سلام. امروز میخوایم در این بخش آموزشی که مربوط به برنامه آداب فتوشاپ میشه عکسی رو در یه قالب یه شیب طراحی کنیم و با دیدن این آموزش به شما انگیزه اینو بده که شما با خلاقیت خودتون عکس‌های مختلف رو در شیب‌های مختلف قالب سازی یا طراحی کنیم. خب بیایم که شروع کنیم.